بعد از این قسمت میایم سراغ ورژن موبایلی. بستگی داره که روی چه پلتفرم موبایلی بخواید کار کنید، میتونید انتخاب کنید. حالا مثلا ممکن اگر یک گزینه عام‌تر باشه اون رو استفاده میکنید. من این رو میذارم. خب شد آیفون 678 پلاس و میتونم صفحه رو کامل بکشم تا اون چیزی که میخوام داخل صفحه‌ام قرار بدم. کاری که انجام میدم الان، من میخوام این قسمت ها بیاد داخل کارم. اینها رو انتخاب میکنم. کنترل سی، کنترل وی. بذارم این به این صورت قرار بگیره. حالا مثلا یه سری چیزهای اضافه رو ممکنه حذف کنم. مثلا این رو کمی کوچکتر میکنم. شما میتونید این کار رو انجام بدین، این اتفاق داخلش میافته. خب ولی به صورت جدا جدا این کارها رو انجام میدم. کنترل شیفت جی، از اون حالت در بیاد. صفحه رو متناسب با کارم کوچیک میکنم. این دوتا لایر رو با هم انتخاب میکنم و با هم کوچیک میکنم. شیفت رو نگه میدارم. تصاویر رو همش رو دیگه قرار نمیدم. فقط مثلا یک نمونش رو به این صورت توی کار قرار میدم. خب سایز رو میتونم کوچیک‌تر کنم و تنظیمات دیگه که اینجا هست بیارم توی کار. و یادم باشه من بیشتر این رو لازم دارم و بقیه اینها رو حذف میکنم. به این صورت این کار رو هم کوچیک میکنم. خب لوگو رو میام این کنار میذارم و اینها رو هم که میتونم بردارم یا بذارم کنارتر. من اونجا حالت آن گروپ کردم، مجدد گروپ میکنم که راحت بتونم جابجایی رو انجام بدم. خب شما میتونید مثلا حتی چنین حالتی رو توی کارتون داشته باشید. برای صفحه‌های دیگه هم به همین صورت داریم گزینه ها رو. کنترل سی، کنترل وی و مجددا به همین صورت. خب ما این پنجره رو گروپ کردیم. حالا من این رو یک کلیک بکنم ببینم ابعاد اندازه‌اش 34 بولده. اینجا میتونم خیلی راحت این رو 34 کنم. خب میام اینجا 34 میکنم. خب که دیگه با اون تنظیمات بالا یکی باشه. این صفحه رو هم کوچیک میکنم. این رو میارم اینجا قرار میدم. میبرم بالاتر و اینها رو هم گریدش رو به صورت عمودی میکنم. میبینید؟ حالا فقط تنها چیزی که هست نوشته ها بود که من تغییر نداده بودم.
برای همین همون 4 تا رو به صورت عمودی کار میکنم. حالا ممکنه متناسب با کارتون جابجایی ها رو داشته باشید و به این صورت باشه. حالا فاصله بینشون رو کمی کمتر میکنم و صفحه پشت رو کشیدتر یا کامل. میتونید کار دیگه که انجام بدید، حتی مثلا ممکنه همه اینها رو نذارید باشه، خب به نظر من بودنش بهتره. اینها کوچیک‌تر بشن تا اون چیزی که میخواین رو داشته باشین. خب صفحات بعدی هم به همین صورت. حالا با توجه به کارتون میتونید اینها رو تغییر بدید. نوشته ها رو هم میتونید از نظر سایز فونت ها هم میتونید تغییرات ایجاد کنید. حالا بستگی به کاری که دارید. مثلا چه این رو اینجوری انجام میدم و این رو هم که مثلا 30 میذارم با کارم هماهنگ بشه. دیگه اینجا مثلا اون نقاط رو کلا برداشتیم. از اینجا میتونیم بردارین اصلا، چون یه چیزی که هست توی صفحات توی موبایل لازم نیست. این عکس ممکنه مثلا توی طراحیتون مشخص کنین که چجوری هر یه مدت یک بار عوض بشه که برمیگرده به قسمت برنامه‌نویسی. این صفحه رو هم که این رو هم سعی می‌کنم وسط چین کار کنم. همینطور این که خودش برای من تنظیم میکنه و نشون میده. خب ما بر قسمت ها رو هم بریم. مثلا قسمت نظرات مشتریان هم دقیقا مثل این قسمت میشه و قسمت آخر رو هم میتونیم به این صورت کار کنیم. اگر صفحه کم آوردین باز هم بهش اضافه کنید. میتونه این هم به این صورت باشه. من مثلا اطلاعات این طرف رو یک بار کپی میکنم. خب کنترل ایکس، اینها رو فعلا دست نمیزنم. این رو میارم اینجا قرار میدم. عکس رو فعلا کوچیک میکنم اینطوری بخوام مثلا به این صورت. خب و کمی الان عکس رو کوچیک‌تر میکنم. من اینها رو از حالت گروپ در بیارم. الان بهتر شد. با متن تغییر میکرد و خب این هم اذیت کننده بود. خب اگه دقت کنید من عکس رو دیگه کوچیک نکردم، فقط کادر رو کوچیک کردم. عکس رو هم مثلا جابجا میکنم. چیزی که میخوام باشه رو اینجا قرار میدم. خب حالا اینها رو کمی کوچیک‌تر میکنم. کلید کنترل و شیفت رو نگه میدارم
که هم نوشته ها کوچیک بشن هم مطالب. این هم از این قسمت آخر رو هم که کپی کردیم اینجا گذاشتیم. خب میتونه اینها هم کمی کوچکتر بشه. این هم به همین صورت و مثلا وسط چین قرار بگیره. من که اضافه آوردم الان اطلاعات بعدی رو میتونم مثلا اضافه کنم یا کم کنم. این هم از قسمت موبایلی کار. موبایلی رو هم دقیقاً به دو صورت، یعنی دقیقاً دوباره به یه قسمت به این صورت میتونیم کار کنیم. البته نه لازم نیست، من حواسم نبود. برای موبایل دیگه لازم نیست به این صورت کار کنیم، همین صورت کافیه چون اسکرول میشه توی موبایل.